مهاجری که 3 کودک را از داخل آتش در ولایت سورلوف روسیه نجات داد شهروند تاجیکستان بوده است. در این باره نمایندگی وزارت مهنت و مهاجرت تاجیکستان در روسیه خبر داده است. به قول منبع سیوالی شریفوف، بیگاه 14 می 3 کودک را از مرگ نجات داده است. روز حادثه این مهاجر تاجیک برای خریدن دارو می رفت و شاهد سوختار در آشیانه یکی از بناها شده است. سیوالی شریفوف گفته است که صدای فغان کودک خردسال را شنیده به کمک آنها شتافت. این مهاجر تاجیک اول 1 کودک را نجات می‌دهد و بعد می‌فهمد که در داخل خانه‌ای که آتش گرفته است باز 2 کودک دیگر است. شریفوف به نمایندگی وزارت مهنت و مهاجرت تاجیکستان گفته است او 2 مرتبه دیگر خود را به درون آتش پرتافته کودکان باقی مانده را نجات داده است. رسانه‌های محلی ولایت سورلوف و شهر یکاترینبورگ از این عمل سیوالی شریفوف ستایش کردند. شریفوف 32 سال داشته 16 سال اخیر همچون بارکشان کار می‌کرده است.